دوستو السلام علیکم. پیشنا پنجشنبه از خاطری علاج این بچه ریزه ما کراچی رفتم. مادرشی بود کتا مادرش نبود نرفت بابیش قد خوار کتیشم قنجقش رفت. روزی پنجشنبه از اینجا رفتم تا شاورا بلی سیتی موتر شدیم بسیار من داشتیم پای مای آماز کرد. صبح شام باز اسپیتال رفتیم تا شاو اشتنیم بجره لونجی شدیم دیگه در اسپیتال بسیار قدر رشه. دوباره تکرار منو برای شما امروز گاب مکسته 3 حصه داره. اول نهیستش درباره ازی بچه یا دویم نهیستش درباره یک ریکوست از مادرای که اولادای خدا در وقتی شکم شه باید سنبال کنه. سیومنا هم درباره از اون ناجوری های که در اسپیتالی SIUT سند انستیتیوٹ آف یورولوژی اینڈ ٹرانسپلانٹیشن خب استیشن هم گم نگه 1991 ای شروع شد. کلو تفصیلش نمگم. دکتر ادیب رضوی برای گرده مخصوص یک دنه اتاق جور کد و او اتاق از بس کی د صداقت د ایمانداری کار کد. گرد گوشش استه مردم مربار پیا جایداد خوب تاولی ادیب رضوی کد که ادیب رضوی کٹک در رافت حالی بسیار کٹش ده و اول صرف د گرده کار داشت. حالی که مختلف مشکلات گرده آماس گرده سنگ گرده پیوند گرده یعنی تبدیلی گرده نه حالی د مسانه د جگر خوب یک بلوک مشکلات است که اینا درو بریشی کار منه یک گبر اینجا دخول تذکر بیدم که وقتی دکتر ادیب رضوی بسیار د صداقت اینجا کار منه مردم از صداقت شی تحت تاثیر صداقت ازی مورا گرد گوشه سیول اسپیتال سلیمان داود یک بلدینگ یک ساختمان در نام سلیمان داود یک ساختمان دیگه در نام دیوان فاروق. خوب میتر یک بلوک ساختمانا بلدینگا تاویل عظیم شا کی روز تا روز کارشی زیاد شده مورا و مردم هم در اینجی زیاد علاج شده مورا. یک نتیجه صداقت یعنی میاد دیگه بچه را قصتش منم که بچه صبح کی رو بردیم تا اشتنیم بجی شاورا بسیار دا مشکل واری مایا رش زیاد است. البته همونا که دانی گیت میشه از اونا گیله هم نیا خب بسیار سخته دیگه نمیله. یک نفر قد مریض میله ما دا او گرمی کراچی یکو جای ششتوم نیا بس بهتر مایله یکی گوشش اسپیتال کی دو مسرکا ہوٹل موٹل ایک جای ششتو نیه طبی اگر پایک ده دا او گرمی پایک ده خلاصه امی چیزا را بس باید برداشت کنیم چون یک روپیه سیایشم خرج نموشه. بعضی کی ٹیسٹ میسٹ کده گلوک پرسان کده سخوارش از بازیشی بس ایر پرسان کده البته که ایر برای علاج اوزدین علاج منین یا دا غول تتامنین بس بابیش گفت نه دا غول تتامنین. دویم دفعه که روز چهارشنبه رفتی 6 بجه صبح از خانه برشتیم تا باز تقریبا تا 8 بجه را اسپیتال بودیم. دفعه دکتر مرا کوی کرد و مرا گفت که تو قد از مو یک قول کن. ما گفتم چیز قول کنم؟ گفت که مو اینمی بچه را علاجی شروع منیم حساب کرد یک مغز ازی علاج میخواه خود مغز سر ازی ستون فقرات یا د ازرگی تیری غول مگا د اردو ریڈ کی اڈی مگا د انگلیش اسپائنل کارڈ مگا ایشی باید علاج چنه ای دو گرده شی باید علاج چنه 3 مسانه شی باید علاج چنه 4 پای شی باید علاج چنه 5 و دو 3 چیزی دیگه شده که ما نمگم بس بچه ریزر تنگ منه که تو این ازی تکلیف داره. 8 بیماری را گفتی بچه داره آتش قد خواهش قبول کرد که اره گفتی اینی 8 بیماری در یک روز دو روز یک ماه دو ماه جور نموشه بلیزی سالها می لگا
و مو از شما 1 روپیه نمیخوایی، دواییش مفت میدی، آپریشنش مفت کنه، تستایش مفت کنه. مثلا تازه گفته ام آر آی منی نه، ام آر آی شما خبرین دا آقا خان 78,000 روپیه ام آر آی منی دیگه. گفت تمام کارهای زیر ما مفت منی، دم استارت مولا کار پہ بلیزی خرج منی. بعد از او اینترنشنل مار گفت که مو 40-50 लाख روپیه بلیزی خرج کنی، یک یا دو ناجوری ازی جور شد، بس تو تا کنی. ما پیش خدای خو امیره از خداوند عالم خواستم که مرا مقصد توفیق بدی که ما همی بچره یک انسان بالکل سالم جور کنم توسط شما. ما تا که واسه دارم انشالله ای کبابی زیر آن گفتیم دفعه که خوار شورده دیگه دفعه خوار زیر نیرو، چرا که یک بلوگ هیستری زیرا ایکیش خبر خوارش خبر نیه دیگه دفعه ایکیش زیر بیارم. بابا ایکیش ضرور باشه دیگه. ما قدزنا وعده کردم که انشالله ما این بچه را همیشه میارم. گفتیم دفعه که استا چون که ایکیزی نیه، یک دو دانه چارت مردد گفتی چارت از کویتا پر کده بیار از ایکیش پرسان کرده، بس دیگه دفعه خود ایکیش بیرو. دیگه دفعه که استا مو را چون که بچه 1.5 घंटा دمینه ام آر آی ماشین ممنا کٹا مرتکه باشم خودکشور میدیم، مجبوری مویر انستیزیا بیدی بری از انستیزیا ایکاو بابیزی باید حاضر باشه. از دیگه ما 12 تاریخ که نه دوباره ٹیسٹ بنا 11 کی 12 ٹیسٹ لگایا علی زیاد برتا چون پرچی پیشه ایکیش دیگه خانش باز مویر ٹیسٹ منی باز علاج زیر شروع منی مو کروڑا روپیہ گفت بلیزی خرچ منی بشرط که تو تا نکنی نشتا که 40-50 लाख بو خرچ کنی پیسے زکات دادا مردم این اسپتال از پیسے زکات میچلا دود مردم از پیسے زکات میدا مویر 40-50 लाख روپیہ بلیزی خرچ منی بس تو دا غول شارٹ مشی بزی بچه امنیم کلام امنا و پیسې زموم ضایع مشه تو گناهگار مشی. ما خو گفتم که ما انشاءالله تا که وس دارم قدزی خانوار کمک ما خوش دارم امی بچه ریزه مکمل یک صحتمند بچه جور شنه. البته یک گبر شمور بگم ما که معلومات کردم امزی بیماری که امی بچه داشته د پیدایشی ای بچه ازی وری دو بچه دیگم دمینه از یکش در 3 سالگی فوت کده، یک دیگه شالی است ور نشانیش نمگم که بس خانوار شی ٹینشن نگره. ما بچه را قد خانوار شی خاطرم نشونه میدم که دفعه ما ویدیو زیر جور کده بودم خانوار شی بسیار ناراض شد از ما دیگه. ما بچه رم دیگه در شما نشونه میدم 10 ساله بچه این بچه کی 10 ساله 12 سالش دالی 10 ساله بوده ده ایره 11 دفعه عمل جراحی یا 11 دفعه ایره اپریشن کرده دیگه. ای که است پیدایشی تکلیف داشته بله کمر خو بله ریڑھ کی ہڈی د پس پشت زی بله ستون فقرات یا تیر غول ایره بابه شگنا پیشار ڈاکٹر کیمو پرو مگا ما اپریشن نن آخر یک ڈاکٹر خوب امزو ڈاکٹرای کیا علما گفته نمیتونم یا از نیاد پیسه خوردو بوده یا هر بلا بوده از نیاد صاف بوده دل چې د بچه سوخته گفته ما کوشش مونی میرا اپریشن کردم حالانکه ایمو ڈاکٹرا که نکده امنا خبر بوده که اپریشن کنی خود بله پشت چی مسائل پیدا میشن بله تیر غول چی ریڑھ کی ہڈی نه دیگه. ازو بعد این میاشت بیماری رही ازو بعد یہ بچه پیدا ہونا امی سے بچه که ما نقل نمارسه شه بله کمر شدانه بوده که بعد ازو که دانه کمر از نار اپریشن کده مزی این میرا خم شده دیگه. ای بچه شا که استا اینالی دویومی سه گاب خوره ای رخ ما قالی ازو نقل کدم از بچه انشاءالله ما 20 روز بعد دوباره ایرمو برم قد ایکیش قد بابیش قاتی اگر شما دعا کردن انشاءالله همکاری کردن ما دوباره ما دعا کنه خدا مر توفیق بده تا که بچه فل مکمل جور شن. بزینجی یک چیز ما خواهش منم از مادرای که اولادتون میشن بسیار زیاد احتیاط کنن دا خوردوی خو دا اینگو بلنجای بال نشنه که تا نپره خصوصا انگور خام سیب خام آم خام امی که وقت ما دیل از خاتونو که اولاد در قدر ترشی مرشی میخواه بسیار دا احتیاط بوره گروز دو روز پیش دکتر بوره خود خور بگیا پیش دکتر که دزا چاو بچه مفهمه بگیا از پیسی خطیر شنا بگیا که ما شکم کدوم مارا دا خوراک نشو بده که
خصوصا ہمو چیزا کہ اولاد را خراب مثلا مگا انگوری خام لبی بچر چک منو کن کنی مائی زیاد خطرہ ہمی ہے بس امی تر یک بلوک میوائی خام یک بلوک خوراکا ہستا کہ تاوان در مرتکو ہم باید احتیاط کنا کیوں علی ٹیم موضوع نہیں ہے دیکھا ما او موضوع نہیں ہے مرتکو ہم باید احتیاط کنا دہی مسائل ٹائم رتو کنا از مادرہ میرا خواہش تم کہ وہ ٹیم خوراک خورا بسیار زیادہ احتیاط کنا یہ دویم اس سے ذکر سیم اس سے کبھی ہے کہ دوستا مگفت کی معلومات کو کہ قدم قدم بیماری آستا دہی جی جگر مسانہ یا گردہ یا تبدیلی گردہ یا دیگا گردہ میں لگنا مطلب گردہ مردہ وہ شدت ہونا پیدا نہ ہونا خود ایک باید پیدا کرنا تمام شی مفت میں شکو یک چیمر کی ماں پرسان قدم نہ دیگا گوش و گلون بینی ہم استا مسئلے دل ہم استا سینے خاتونوں کے کینسر کیموتراپی ازو ہم استا ڈائلیسس شی ہم فری ہے دیگا یک گلوک بیماری آیا کہ رافتین یک مہربانی کن دا حسین گوٹ ارزان ترین جای امام باری حسین گوٹا دہی غیتا شاوی 600 روپے مگرا ما چونکہ یہ مریضار برددم یہ مریضار گفتانه میں تنستم کہ شما باین بریشم دا امام بارا و تاق بگرم وینا خودون چی احساس کدن کہ ولا می بلی رضا وکیل قدر خرجا آئندہ کی مور آوردت مور دا امام بارا بیرے لہذا ما شما خواہش منم کہ از امام بارا خار نکلین بری بچت کرا کہ مورن کوشش کن دا امام بارا بری خوتاق بگرم ازو بعد دغه شوشان شین آقا خان لیاقت نیشنل اون جگہ نرین سیدا ایسا یوٹیوب بورن صبح 6 بجے بورن دلین استشن بری خو وارشم که ما دا پرچی کی گرفتین بس وارشم مارشن بجے که ما دا انتظار کن دا خونسردی دا حوصلہ اونمون جی 1 روپیہ مصرف نمشم بل گلی والے خود مو کی بدد 11 بجے بری ڈائلیسس کوئی کدا بدینات کی رفتہ پیسہ را تمام دا لیاقت نیشنل خدم کدت بس خبر شدت کہ ما هستم بس قزمه صلاح کد مایرا اینا ریسا یوتی رہی کرم بخشش باشا دیگه ما از تمام شما خواهش نم که وقتی که در کراچی مورین دوباره تکرار نم پیش کس غٹ نزنین که مو سرمایه داری مو آسٹریلیا والای مو یورپ والای رشتہ دار مو فلان ڈنگ مہربانی کن کوشش کن کہ دا خوب اسپتال علمی اسپتال سفارش هیچ کس نمیچلد این دفعه که ما دویم دفعه که رفت بروز چهارشنبه یگو دنو بلوچ بود که دخترش زیاد تکلیف بود دو دفعه یگو ام پی ای را از سند اسمبلی آورد مگر اونا واریش را دا جای دیگه کس رو واری نداد دار غید نمبر تم آیا غید نوبت تم آیا اونو غید واری تم آیا دیگه اونو اسپتال بسیار دا صداقت علاج بنا از بس کی دوباره تکرار نمی دفعه اول گفتم از بس کی اعتبار که میں نے مردم تیار کرده تازه دا شارع فیصل دا ریجنٹ پلازا سندھ ہوٹل را یگو کس دا 13 ارب روپیہ 13 میلیارد روپیہ از مور خبر اندگا کہ مردمہ میلیاردار روپیہ را چطور نوش جان کد 13 ارب روپیہ را یک آدم یہ ہوٹل رنبیخ را کلی چی چاپی چی تاویل ادیب رزوی منا یعنی کار صداقت یعنی قدر پیش مورا یعنی قصد ترقی کرنے لی ازی بعد دو اسپتال مشاہی کا اسپتال ریجنٹ پلازا سندھ ہوٹل رہے گا اسپتال یہ ایسا یوٹی جو تابلو مابلو بورڈ شکا زدہ دیگه تبالی کار شروع نشده ما میخواستم علمی سه گبر دیاد بدم که خیلی تفصیل ازی بود که بچه خس کلو بیماری دارم مایر انشاءالله 20 روز بعد دوباره مبرم دنیا بیه که مادرها وقتی که اولاد دار میشن خوراکای خود بسیار زیاد خیال کنن سویم علمی که همون آجوریا که دمونجی علاج میشه اونمونار ما برایشم گفتم مهربانی کرده البته چی این چیزا نبوده خب من دوستا گفت گلون ملون پرسان کرد سینه مینار تمام دیگه چھاتی ماتی تکلیف آئی سینه تنگی وغیرہ اینا تمام اونا منجی هستا یک بلوک کلو بیماری اونجی هستا دیگه مهربانی کرده امینجی که مورن پیسی خورم فضل خرج نکن از اوٹال موٹال خورم بچت کن دا اسپتالای گران نرین سیدا دا ایس آئی یو ٹی بورن صبح بورن دلین استشن واریش مارغیت کمات کٹا مشکل نمی ہے صبح کی ما مرفتم بیگا پس میں معلوم شما هم حوصله کن یک بلوک مادرها پدرها ما دیدم که حوصله نمکر
و چه آخر تا برم شد دیگه دفعه که نامای بس بریز نام مشکل تیار میشه نه اما ترکی مار گفت ما 40-50 लाख रुपया بلیزی خرج کنیم یک بیماریش یا دو بیماریش جورش نه زبات شات کنی یا خداوند علم شما را از هر ناجوری از تمام بلاها از تمام تکلیفها خاندان شما را محفوظ نگاه کنه و اگر خدا نخواسته ناجور شدین امی تکلیفها را پیدا کنین دیگه بالکل شرم نخرین شیر وری لیاقت نشته دا SIUT اسپتال کی ڈاکٹر رضوی کی مشہورہ امر کی بگن گیٹ نمبر 2 دیوان فاروق یا سلیمان داؤد گیٹ نا گیٹ نمبر 2 بلے دا موبائل ہم کی ٹیکسی خاص گیٹ نمبر 2 لکھا کہ SIUT گیٹ نمبر 2 شمار مفرددان اسپتال تا مجھے برن دستی شب طرف مردم دا امون دا لین مردم استا اگر شش بجے مر شما پیش کم از کم 30-40 نفر کا مردم دا دو لین 30-40 نفر استا ہے ہم شش بجے کی برن لیکن مجھے نمبر بگرین او انشاءاللہ امیدوارم کہ ہر رقم بیماری باشا مجھے خوب مشا خدا شما را نگاه کنه سلامت باشین تشکر